دوستان دقت کنید، ما اینجا دو تا پیچک، یعنی الان کلاف سوم این دوستان داریم کلاف سوم رو جا میزنیم. دو تا پیچک که جا بزنیم، دو تا پیچک بعدی میاد روی دو طبقه میشینه. پس دو تا پیچک کلاف سوم که جا بزنیم، دو تا از پیچک همون به صورت طبقه جا میرن. پس من همین الان میام و با شیارکوب میبینید روی چوب ها فشار میارن که بتونن دو طرف جا. ببین دوستان، من از هر دو طرف به پیشونی کلافم فشار میارم، یه مقداری پیشونی کلافم میخوابونم. این قسمت دوستان دیگه شما باید عایق بین کلاف ها رو هم از اینجا به بعد بزنید. عایق بین کلاف ها اگر عایق 0.30 یا 35 داشتید که تکلایی میزن، اگه نداشتید دوستان 0.20 رو دوبل میکنید. خب بریم واسه اولین پیچک. به این شکل